بهترین فیلم‌های ترسناک قرن 21. هالیوود ریپورتر یه لیست 25 تایی از این فیلم‌ها معرفی کرده. میریم که با هم مرورش کنیم. خوش اومدید مووی دیلر. میدونم که از این لیستا خیلی دوست دارید و اینکه خیلی هم زیاد منتشر میشه. این بار مجله هالیوود ریپورتر یه لیست 25 تایی از بهترین فیلم‌های ترسناک قرن 21 معرفی کرده. فیلم‌هایی که بین سال‌های 2000 تا 2025 معرفی شدن. حالا اینکه چرا 25 سال؟ خب این عددهای 25، 50 یا 75 100 جون میدم واسه اینکه لیست تهیه کنی و از این کارا انجام بدی. هر کسی هم به سلیقه خودش. میریم با هم این لیست رو مرور کنیم. شاید فیلمی جا افتاده باشه و شما ندیده باشید. شاید فیلمی که شما دوستش دارید توی این لیست باشه و یا شاید هم نباشه. پس بریم یه مرور داشته باشیم. فقط یه نکته، لیست رو از شماره 25 شروع میکنیم و فقط مرور میکنیم اسم فیلم ها رو و 10 شماره آخر رو از شماره 10 تا شماره 1 یه مرور کوتاهی هم میکنیم و اینکه به نظر من چرا تو این لیست قرار گرفتن. پس برو بریم. فیلم شماره 25 Bones and All، استخوان‌ها و همه، بر اساس کتابیه به کارگردانی لوکا گوادانینو با بازی تیلر راسل و تیموتی شالامه. فیلم شماره 24 Talk to Me، محصول 2022 به کارگردانی برادران فیلیپو. همین چند برنامه قبل بود که راجع به جدیدترین فیلمشون Bring Her Back اینجا صحبت کردیم. این فیلمشون برای من جالب بود که توی این لیست قرار گرفته. 23 A Quiet Place، فیلمی که فکر میکنم تقریبا همه طرفدارش باشن. خیلی خیلی جالب بود. به کارگردان جان کازینسکی و با بازی خودش و همسرش امیلی بلانت. صحبت نکن وگرنه میمیری. شماره 22 Under the Shadow، زیر سایه، به کارگردان ایرانی بریتانیایی بابک انوری، محصول 2016. این دیگه واقعا برام جالب بود چطوری این فیلم سر از این لیست در آورده. فیلم شماره 21 His House، خونه اونها، محصول 2020. داستان یه زوج پناهنده سودانی که از جنگ فرار کردن و حالا توی یه خونه قدیمی و ترسناک توی انگلیس ساکن شدن. این فیلم خیلی کوچیکه، جالبم هست. بهتون توصیه میکنم اگر ندیدید فیلمو ببینید. اینی که چرا تو این لیست هست خودش علامت سوال بزرگیه، ولی ببینیدش، به یک بار دیدن میارزه. فیلم شماره 20 Drag Me to Hell، منو بکشون به جهنم، به همین اسم، به کارگردانی سام ریمی و محصول 2009. از اون فیلماییه که الان بعد از حدوداً 15 سال وقتی میبینی هنوز سر پاس. من خودم هم اگر بودم این فیلمو توی این لیست قرار میدادم. After that it will come to take you. Take me where? شماره 19 It Follows، دنبال کننده، محصول 2014 به کارگردانی دیوید رابرت میچل. این به نظر من یکی از بهترین فیلم‌های ترسناکیه که توی 25 سال اخیر توی قرن 21 ساخته شده. ترسی که چیزی رو به اون شکل نشون نمیده ولی توی وجودت رخنه میکنه. عجیب غریب فیلم خوبیه، حتما ببینیدش. مطمئنم دیدید. کسایی که طرفدار فیلم‌های ترسناک هستن از دستش ندادن، ولی اگر فیلمو نمیشناسید درنگ نکنید و فیلمو ببینید. فیلم جدیدی که توی این لیست اومده به نام پرسنس، فیلمی که همین پارسال 2024 اکران شد به کارگردانی استفن سودربرگ. داستان خانواده که نقل مکان میکنن به یه خونه و شما همه چیز رو از نگاه یک روح میبینید. انقدر طرفدار داشته که توی این لیست اومده. خیلی جالب. فیلم شماره 17 اینویزیبل من، مرد نامرئی، محصول 2017. نمیشه گفت فیلم ترسناکیه ولی خیلی خیلی سرگرم کننده است. فیلم شماره 16 سینرز، گناهکاران، محصول همین سال 2025. این دیگه از عجیب ترین اسما بود که توی این لیست دیدم. یه ویدیو قبلا براش ساختیم، لینکشو این بالا میذارم. من راستش زیاد طرفدار این فیلم نیستم و فیلم به نظر من اصلا ترسناک نیست و اینی که چرا توی این لیست اومده باز از اون علامت سوالای بزرگ. شماره 15 سنت ماود به کارگردانی روز گلاس، محصول 2019. این فیلم جالب و جذابیه.
فیلم آرومیه، میشه گفت آرت هاوسیه، داستان یه دختری که میخواد کشیش بشه و اتفاقاتی که براش میفته. به نظر من جزو فیلم‌های جالب و جذابیه که توی این سالها ساخته شده توی ژانر وحشت. این فیلم رو از دست ندید. On another level. شماره 14 یکی از فیلم‌های به نظر من کالت سینمای وحشته. The Others، دیگران، با یکی از بهترین بازی‌های نیکول کیدمن، محصول 2001. این فیلم رو تقریبا همه فکر میکنم دیدن، از وقتی که فیلم ها روی CD بود تا وقتی که روی کانال‌های ماهواره‌ای و تقریبا همه جا این فیلم رو دیدن و میشناسن و نمیشه توی این لیست نذاشتش. یکی از بهترین فیلم‌های ژانر وحشت و نمیدونم چه بلایی سر این کارگردان اومد که بعد از اون یا فیلم نساخت یا اگر ساخت به این قدرت نبود. فیلم شماره 13 نوسفراتو، همین فیلمی که چند ماه قبل اومده بود، محصول 2024 به کارگردان رابرت ایگرز. این فیلم دیگه واقعا نباید تو این لیست باشه. نمیدونم چرا اینجا گذاشتنش. هر لحظه داره این لیست جالبتر میشه. شماره 12 آس ما به کارگردانی جردن پیل، محصول 2019. من حرفی ندارم چرا این فیلم توی این لیست هست. شما برام بنویسید، کامنت بذارید. واقعا ارزش اینو داره جزو 25 فیلم ترسناک این 25 سال قرار بگیره؟ شماره 11 The Witch، جادوگر، محصول 2015 به کارگردان رابرت ایگرز. این کارگردان 2 تا فیلم توی این لیست داره که در نوع خودش جالبه، ولی اولین فیلم رابرت ایگرز به عنوان کارگردان بود و به نظر من یکی از بهترین فیلمایی که ساخته شد. من اگر بودم حتما این فیلم رو توی این لیست قرار میدادم. قبل از اینکه بریم سراغ 10 فیلم آخر، یه موضوع رو باهاتون در میون بذارم. اینی که این لیستا چجوری درست میشن، چه کسانی اینا رو تهیه میکنن، بر چه اساس و معیار گزینش میشن، همه اینا سوالاییه که تقریبا نمیشه بهش جواب داد. هر کسی از نگاه خودش بهترینا رو انتخاب میکنه و این مجله هم این کارو کرده، از نگاه خودش انتخاب کرده. مطمئنا هر کدوم از شما کسایی که طرفدار فیلم‌های ترسناک هستن یه لیست دارن، شاید هیچ کدوم از این فیلم‌ها داخلش نباشه یا همه این فیلم‌ها باشه. اینی که ما چجوری انتخاب می‌کنیم و ما چجوری نگاه می‌کنیم این نظر ماست. من فقط اینجا می‌خوام این لیست رو بهتون معرفی کنم. شاید فیلمی باشه که از قلم انداخته باشید و ندیده باشید و دیدنش براتون جالب و جذاب باشه. پس بریم ببینیم 10 فیلم برتر ترسناک قرن 21 چی است. فیلم شماره 10 Hereditary، موروثی، محصول 2018 به کارگردانی آری آستر. به نظر من این فیلم بهترین فیلم ترسناکیه که توی 25 سال اخیر ساخته شده. البته این نظر منش به شخصه. این فیلم همه چیز داره. این فیلم یه سیلی محکم تو صورتت. یه خانواده با مرگ مادر بزرگشون روبرو میشن، اما چیزی که به جا مونده فقط خاطره نیست، یه چیز خیلی تاریک‌تره. چند تا سکانس توی این فیلم هست، البته نمیخوام لو بدم، اسپویلش کنم. جزو موندگارترین سکانس‌های این چند سال فیلم‌های ترسناک هستن. عالیه این فیلم. اصلا نمیخوام چیزی بگم، اسپویلی هم نمی‌کنم. میدونم که این فیلمو میشناسیدش. برای اون کسایی که شاید 1% نمیشناسن، آب دستتون رو بذارید زمین و برید این فیلمو ببینید. Hereditary، موروثی. فیلم شماره 9 و شاید مهمترین و معروفترین فیلم ترسناک این 10 سال اخیر بین ایرانی‌ها، کانجورینگ. فیلم شماره 1 کانجورینگ چنان طرفدارایی پیدا کرد که این دنیا رو عجیب غریب بزرگ کرد. چند فیلم از آنابل داریم، چند فیلم از نان داریم، همین امسال قسمت 4 کانجورینگ هم میاد. بین ایرانی هم خیلی خیلی طرفدار داره و همچنان شماره 1 این فیلم بهترین قسمتشه. فیلم شماره 8 پنز لابرینت، هزار توی پن، محصول 2006 به کارگردانی گیلرمو دل تورو. این کارگردان مکزیکی استاد توی ساختن این فضاهای گاتیک، استاد توی ساختن فیلم‌های ترسناک و اونم فیلم‌های ترسناک کلاسیک. چندین فیلم مهم ساخته. امسال فیلم فرانکشتاین ازش اکرام میشه. با فیلم شیپ آف واتر اسکار رو درو کرد، ولی همچنان هزار توی پن بهترین فیلمشه. اینی که چقدر ترسناکه، چقدر شما رو میترسونه،
خیلی مهم نیست. مهم اون دنیاییه که برای شما خلق میکنه. این فیلم استثنائیه. فیلم شماره 7 Train to Busan، قطاری به بوسان، محصول 2016 به کارگردانی یون سانگ هو. این اکشن زامبی محور یکی از بهترین فیلم‌های سینمای کره است. جوری شما رو توی همون 20 دقیقه اول درگیر میکنه پلک نمیتونید بزنید. یکی از بهترین فیلم‌هایی که توی این ژانر ساخته شده، یکی از بهترین فیلم‌های زامبی محور و یکی از بهترین فیلم‌های سینمای کره، قطاری به بوسان. فیلم شماره 6 28 روز بعد، محصول سال 2002 به کارگردانی دنی بویل و نویسندگی الکس گارلند. چرا این دوتا اسم با هم میارم؟ چون که اگر این نویسنده نبود احتمالا این کارگردانم نمیتونست این فیلم اینجوری بسازه. این فیلم میشه گفت یکی از مهمترین فیلم‌های زامبی محوره. اصلا این ژانر رو دوباره احیا کرد. فیلم سال 2002 اومده، بعد از اون 28 هفته بعد و همین امسال 28 سال بعدم اومد. ولی فیلم شماره 1 عالی بود و بهترین این نسخه. We have to leave now. More will be coming. They always do. شماره 5 هاست، میزبان به کارگردانی بونگ جون هو، کارگردان مطرح کره‌ای که سال 2006 ساخته شد. این فیلم هم خیلی جالب و جذابه. وحشت و جور دیگه‌ای بهتون نشون میده. هیولایی که به شهر میاد و باعث کلی اتفاق میشه. میدونم که فیلمو میشناسید. کسایی که طرفدار سینمای کره هستن حتما کارهای بونگ جون هو رو دیدن. هاست یکی از بهترین فیلماشه. نمیگم بهترین فیلمشه، ولی یکی از بهترین هست. حتما ببینید و لذت ببرید. شماره 4 بابادوک، محصول 2014. یه مادر تنها بعد از مرگ شوهرش با پسر کوچکش زندگی میکنه. پسری که مشکلات رفتاری داره و مدام درباره هیولا حرف میزنه. یه شب کتاب مرموز به دستشون میرسه و باز کردن این کتاب داستان رو عوض میکنه. یکی از بهترین فیلم‌های سینمای استرالیا. بازی این مادر و پسر عالیه. عالی. قطعاً از بهترین‌های سینمای وحشت. فیلم شماره 3 Let the Right On In، محصول 2008 به کارگردانی توماس آلفردسن. فیلم برای کشور دانمارک و سوئد. داستان پسر بچه‌ای که توی مدرسه زیاد تحویلش نمیگیرن، توی خونه هم یه فضای سرد و آرومیه، با کسی خیلی رابطه‌ای نداره. با یه دختر بچه آشنا میشه، خیلی باهاش صمیمی میشه، ولی کم کم میفهمه که این دختر بچه شاید انسان نباشه. این فضای گرمی که توی اون سرمای سوئد بینشون اتفاق میفته خیلی خیلی کارو جالب کرده. فیلم خیلی آرومه، دیالوگای خیلی زیادی نداره، بیشتر فضا براتون میسازه، ولی این قصه فوق‌العاده قشنگه. یه برداشت امریکایی هم از این فیلم هست، ولی به خوبی این فیلم نیست. پس ببینید و لذتشو ببرید. فیلم شماره 3 Let the Right On In. شماره 2 میشه گفت از محبوب ترین فیلم های ترسناک بین منتقدین. Get Out به کارگردانی جردن پیل، محصول 2017. فیلم داستان کریسه، یه مرد سیاه‌پوست که قراره برای اولین بار با خانواده دوست دختر سفیدپوستش ملاقات کنه. اونا هم خیلی مهربونن، بیش از حد مهربون. اما کم کم یه چیزایی عوض میشه، یه چیزایی که خیلی عادی نیست. و وقتی که کریس میفهمه که چی پشت ظاهر اون خانواده است و دیگه راه برگشتی نداره، همه چیز عوض میشه. میشه گفت محبوب ترین فیلم بین منتقدا بوده. جایزه اسکار بهترین فیلمنامه اورجینال برای همین فیلم آقای جردن پیل گرفت. توی همه لیستا هست. هر جایی تو سر برگردونی این اسم رو میبینی. Get Out. مجله رولینگ استون هم 100 فیلم برتر قرن 21 که معرفی کرد و دوباره این فیلم هم توش بود. بهتون میگم چرا این فیلم انقدر طرفدار داره. چون یه فرم جدید به ژانر وحشت داد. نه از طریق جامپ اسکر یا هیولا، بلکه با یک کابوس اجتماعی خیلی واقعی. برای خیلی از بیننده ها این اولین بار بود که حس کردن یه فیلم ترسناک واقعا داره درد جامعهشون رو نشون میده. این فیلم نشون داد ترس فقط اون چیزی نیست که توی سایه ها پنهونه، گاهی توی لبخند آدمای اطرافته. یه جورایی نژاد پرستی مدرن رو این فیلم نشون داد در قالب فیلم ترسناک.
و این خیلی خیلی به مذاق تماشاگر خوش اومد. پس فیلم شماره 2 Get Out. آیا این فیلم توی لیست شما هم هست؟ و حالا میریم که داشته باشیم فیلم شماره 1، بهترین فیلم ترسناک قرن 21 Under the Skin، زیر پوست، به کارگردانی جاناتان گلیزر، محصول 2013. اینجا ما یه زن مرموز رو داریم با بازی اسکارلت یوهانسن که تو خیابانه اسکاتلند میچرخه و مردا رو سوار ماشین میکنه. اما پشت این لبخند سرد و نگاه بیروح یه راز بزرگتر هست. آیا اون واقعا انسانه؟ سخته که این فیلمو توی ژانر ترسناک قرارش بدی. خیلی این فیلمو ترسناک میدونن، خیلی فیلمو علمی تخیلی میدونن و یا خیلی هم فیلمو یه درام میدونن. از اون فیلماست که چندین لایه است. هرچی ازش میگذره بیشتر طرفدار پیدا میکنه و بیشتر محبوب میشه. چرا این فیلم انقدر خاصه؟ چون هیچ چیزی شبیهش نیست. نه تو ساختار، نه تو لحن، نه تو تأثیرش. فیلم تجربه سینماییه، نه صرفاً روایت. دوربین دنبال زن میگرده، صحنه‌ها واقعی هن. خیلی از مردایی که زن باهاشون حرف میزنه بازیگر نیستن. حتی واقعا نمیدونستن که دارن ازشون فیلم میگیرن. جاناتان گلیزر اینجا سبک و کامل از محتوا جدا کرده و باز دوباره به هم چسبونده. نحوه فیلمبرداری خیابونی، استفاده از لوکیشن‌های واقعی و فضای سرد و خاکستری شهرهای اسکاتلند باعث میشه همه چی واقعی و در عین حال غریب باشه. و اسکارلت یوهانسن اینجا یکی از بهترین بازیاشو انجام داده. فیلم عجیبیه. نمیتونم بگم فیلم خوبیه یا بد یا فیلم ترسناکیه. فیلم عجیبیه. یه تجربه خاصه. ببینید و حتما برای من بنویسید. آیا از این فیلم خوشتون میاد؟ آیا این فیلم توی لیست شما هم هست؟ کدوم یکی از این 25 تا فیلمو دوست دارید، دوست داشتید، دیده بودید و یا توی لیست خودتون قرار میدیدش؟ پس این بود لیست بهترین فیلم‌های ترسناک قرن 21. مثل همیشه لایک، سابسکرایب، معرفی به دوستاتون، زدن اون زنگوله فراموشتون نشه. تا برنامه بعدی.